رسول گرامی اسلام در حال طواف بودن، دور کعبه طواف میکردن. یک کسی هم آمده بود طواف، مادر سال خورده ای داشت، مادرش رو به دوش گرفته بود، طواف میداد دور خانه خدا. توی یکی از این دورایی که طواف میداد نگاهش افتاد به چهره نورانی رسول گرامی اسلام. تا حضرت رو دید گفت آقا شما هستید، خوب شد من شما رو دیدم. آقا ببینید من دارم طواف میکنم، این مادرمه که به دوشم کشیدم، اونم طواف میدم. بازم مادرم حقی داره یا تمام شد؟ دیگه طلب داره از ما؟ بازم چیزی میخواد از ما؟ حضرت فرمود ولا به زفرتن من زفراتها، هنوز جبران یک ناله از ناله های مادر، یه ناله، زفره یعنی ناله، جبران یک ناله از ناله های مادر هنگام درد زایمان، جبران یه ناله رو نکردی، کجای عالمی؟